سلام به همه بینندگان کانال پژوهشی انالیسیس آکادمی تیوی. من محسن مرادی هستم به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی عزیز در خدمتتونم با بخش دوم از تحلیل پیشرفته متغیر میانجی در مدل سازی معادلات ساختاری. دوستان عزیز، ببینید این ویدیو رو با این شرط نگاه بکنید که ویدیوی اول الگوریتم های اون، مرحله های مختلفش، اشتباهاتی که توی مقاله ها و پژوهش های مختلف میشه رو تسلط بهش داشته باشید. یعنی تحلیل میانجی در نرم افزارهای کوواریانس محور دیده شده باشه، بعد بیاید سراغ این. اگر بدون تسلط بر این بخش بیاین، این بخش از دست رفته بتونید. پس من در نظر میگیرم شما مقدمات رو تو ویدیو قبلی دیدید، اشتباهات رو میدونید، نامگذاری های مسیر الگوریتم قبلی رو میشناسید. حالا قراره با روی کرده واریانس محور با همدیگه بریم. این دفعه با یه الگوریتم جدید گام به گام حرکت بکنیم و از روی کرده بوتسترپ استفاده بکنیم و میانجی رو تحلیل بکنیم. بریم ببینیم داستان از چه قراره. سلام مجدد. همجور که ابتدای ویدیو گفته شد، ما قرار هست به تحلیل میانجی در نسل دوم مدل سازی معادلات ساختاری بپردازیم. میدونید که با یک سری از شروط مدل ما هدایت میشه به اجرا در حداقل مربعات جزئی یا همون VB واریانس محورها که البته یکی از برترین نرم افزارها تو این حوزه و شناخته شده تریناشون سمارت PLS هستش. قطعاً برای یاد گرفتن این قسمت بچه ها باید فیلم اول رو به صورت کامل دیده باشن. من اونجا در ابتدای کار 6 نکته حیاتی و اشتباهات فاحشی که توی ایران انجام میشه در تحلیل میانجی رو خدمتتون توضیح دادم. پس اینا رو باید کامل بدونیم. اما باید الان برای اجرا و استفاده از الگوریتم در این قسمت 2 مرتبه ریست بشیم و برسیم به انتهای کارمون و فرض بکنیم که کارمون رو با مثلا سمارت PLS حداقل مربعات جزئی و آزموناش انجام دادیم، رسیدیم به انتهای کار و انتهای کار قسمتی داره میخوره به اسم تحلیل میانجی. یعنی مثل قبلی است، در انتهای کار تحلیل میانجی میخوره بعد از تمام آزمون ها و رد و تایید فرضیات و الی آخر. اگر میانجی شرایطش باشه به اون مواردی که گفتم، تحلیل میانجی شروع میشه. خب قبلیه پایه گذارش میشه بگیم باروننکنی بود، هرچند دیدید که الگوریتمی که خودمون توسعهش دادیم از منابع مختلف رو آوردیم. اگر بخوام بگم این بخش رو کی پایه گذاری کرده، باید خدمتتون این منبع رو معرفی بکنم که حتما دیدید، تو سایت هم گذاشتم، محاسبه گرش هم گذاشتم. سوبل تو کارهای، معذرت میخوام این کار رو، این لغت رو به کار میبرم، تو کارهای داغون و کم ارزش ما برای تحلیل میانجی از این فرمول 40 سال 50 سال پیش استفاده شده. یه فرمولیه که ضرائب رو در اون قرار میدن، ضرائب A و B و خطاهاشون و غیره رو، و از طریق اون میخوام بگم میانجی یا میانجی هست یا میانجی نیست. به صورت کامل نه من، خبرگان این حوزه و حتی خود سوبل این روش رو در واقع کنار زده. این اولین نکته است که باید بدونیم. نکته بعدی اینه که سوبل روش خود رو، متد خود رو، تکنیک خود رو، اگر بخوایم درست در بگیم، تکنیک خود را با بوتسترپ یا بوتسترپینگ که در کلاس
مدل سازی معادلات ساختاری با رسم شکل توضیح دادم. نمونه گیری خودکار مجدد یا بوتسترپینگ یعنی چی؟ پس تکنیک خودشو با بوتسترپینگ توسعه داد. در چه سالی؟ در سال 1996. و روش ایشون اسمش شد روش بوت استرپینگ سوبل. این موقع اگر شنیدید. متاسفانه یه عده که مرتب کارهای بی اخلاقی میکنن اومدن تو کلاسای ما، فرض کنید که میگن 3 تا روشه: باروننکنی، سوبل و بوت استرپینگ. نه خیر، بوت استرپینگ همون روش سوبله که در نقد به کار قبلی خودش ارائه کرده بود. بنابراین روش سوبل در حقیقت روش بوت استرپینگ سوبله در حال حاضر. این نکته اول. نکته دوم اینه که در سال 2013 من تو کلاس ها با الگو و الگوریتمی این نوع از کار رو آموزش دادم. تازه PLS هم در واقع اومده بود و اولین دوره PLS در اون موقع داشت برگزار می شد، اولین دوره در کشور، و الگوریتمی رو ارائه دادیم و انجام دادیم که از دل ادبیات با تجمیع مقالات بسیاری به وجود اومده بود. اما متاسفانه این شکل تو جاهای مختلف کپی شد بدون استناد درست. اگر من بخوام دقیق نشون بدم، میتونیم توی گوگل ببینیم که خود گوگل به عنوان اولین در واقع سایت این رو معرفی میکنه، مواردی که گفته. اما متاسفانه میبینیم که سایت های دیگه ای وجود دارن که همین شکل رو کپی کردن و به اسم، خدمت شما عرض بکنم که هیرو، رینگل و امثال هم ارائهش دادن. تازه یه زمانی زحمت ترسیم شکل رو هم به خودشون نمیدادن. بعدن که من اعتراض کردم حالا رفتن شکل رو 2 مرتبه مثلا با حالت دیگه ای ترسیم کردن. داریم میبینیم نمونه ها رو. متاسفانه این وضعیت وجود داشت. اما بخوایم دقیقا منابع رو بیاریم و بر اساس اون بریم جلو، خواهید دید این در واقع این الگوریتمی بوده که سالها گفته شده، با خود رینگل، سارستد در واقع مشورت شده، اونا کم و کاستی هایی توش دیدن، اجرا شده، تو کارهای خودشون اومده بعدن. یعنی این که PLS با ما همکاری داره، سالهاست این همکاری وجود داره. برمیگردم به تصویر نگاه بکنید. این الگوریتم مربوطه هستش. بذارید من اینجا پیستش کنم که قراره باش کار بکنیم. این پایین هم الگوریتمیه که از هیر هستش، یعنی همینی که میگن هیر در واقع اینو گفته. خب داریم میبینیم این الگوریتم هیره، این الگوریتم در واقع الگوریتمی که ما البته بر اساس کار هیر، بر اساس رینگل، یعنی یه تیکه از این، یه تیکه از اون، یه تیکه از این یکی، اینا در واقع به هم چسبیدن، عین باروننکنی. حالا الان بحث موضوع اینا نیستش. موضوع اینه که درست این رو اجرا بکنیم. ساده شده همین موارد هستش. من میبندمش. بزرگش میکنم. میخوام بگم عین روش قبلی که یک الگوریتم گام به گام داشتیم، حالا میخوایم این رو گام به گام حرکت بکنیم، قدم به قدم حرکت بکنیم و در آخر بفهمیم آیا اصلا میانجی است؟ نیست؟ اگر است، این میانجیگر نقشش در واقع میانجیگر کامله یا میانجیگر جزئیه، یعنی چیزی که دنبالش بودیم. این دفعه قضیه یه فرقی داره. فرقش اینه که تو نامگذاری ناما اینجوری میشن. اسم این A همچنان، اسم این بیه، ولی برخلاف روش بارون و کنی دیگه اسم این سپرین نیست، سیه. بهش میگن سی. مسیر
مستقیم همچنان A ضرب در B مسیر غیر مستقیم. لطفاً روش باروننکنی رو از ذهنتون ببرید بیرون، دیگه اینجا سپرین نیارید. خب چند تا چیز رو باید یاد بگیریم. اینا رو باید یاد بگیریم که بتونیم از این الگوریتم استفاده بکنیم. من اینا رو با رنگ قرمز می نویسم، عزیزان یاد بگیرن و بر اساس اون حرکت کنیم بریم جلو. خب بزرگواران یه خورده من میام پایین تر، فضا رو بزرگتر میکنم. اینا رو دقت بکنید بهش. فعلا با الگوریتم کاری نداشته باشید. الگوریتم رو خورده میدم پایین تر. اول این مفاهیم رو یاد بگیریم، بعد از الگوریتم استفاده میکنیم. طبق شکل اگر نگاه بکنید C اسمش هست direct effect یا همون مسیر چی؟ مستقیم. سپرین دیگه نمی نویسم. A ضرب در B قبلا هم گفتیم اسمش هست indirect effect یا همون مسیر غیر مستقیم. باز قبلا این مورد رو یاد دادیم توی مقدمه آموزش قبلی. یک مسیر کل یا توتال هم داریم که هستش مسیر مستقیم به اضافه مسیر غیر مستقیم. البته اگه فقط یک مثلث داشته باشیم، ولی مبنا اینه مسیر مستقیممون چیه؟ C به اضافه غیر مستقیممون A ضرب در B، یعنی می‌نویسیم C به اضافه A ضرب در B. اینا چیزایی که قبلا هم میدونستیم. اما یک شاخصی داریم به اسم شمول واریانس. قبلا VIF رو داشتیم یا تورم واریانس. حالا برای که بچه ها یه موقع با اون اشتباه نگیرن بدونن این I میشه A VAF، فکر نکنن اونها ربطی به اون نداره. من دوباره VAF ترجمه شده شمول واریانس. خب این چیه؟ فرمولش چجوریه؟ از همین بالایی استفاده میکنه. یعنی چی؟ یعنی فرمول اینه شما باید بیای مسیر در واقع غیر مستقیم رو تقسیم بر مسیر کل بکنید. دقت کنید. اگه بخوام کاملتر با فرمول بنویسم، مسیر غیر مستقیم چی بود؟ A ضرب در B. مسیر کل چی بود؟ C به اضافه A ضرب در B. پس چیز سختی نیست. این کل چیزاییه که از نظر نامگذاری و محاسباتی باید تو ذهنمون باشه برای روش بوتسترپینگ سابل و استفاده از این الگوها. خب بریم سراغ الگو، ببینیم الگو چی به ما میگه، چجوری باید قدم به قدم جلو بریم. پس یه بار اینا رو برای خودتون یادداشت بکنید. C A ضرب در B توتال و غیره. باز دوباره میگم تو ویدیو قبلی هم گفتم بعضی میگن یعنی چی A ضرب در B، چیشو باید ضرب بکنیم؟ یادمون نره
این ضریب بین دو تا متغیر مکنون ضریب مسیر همون بتاه، یعنی بتاهان که اسمش میشه A. این هم همون بتای اینه، ضریب مسیر اینه که اسمش میشه B. این هم همون بتاه که اسمش میشه C. فقط نگاه میکنیم از کجا به کجا کشیده شده و بر اساس اون میریم جلو. بتا هم که میدونید همون ضریب مسیر یا شدت اثر بین دو متغیر مکنون در مدل ساختاریه. اوکی، حالا طبق الگوریتم قدم به قدم جلو میریم. همه هم میتونن انجام بدن. مثال رو هم مثال کوواریانس بیس انتخاب میکنیم که بتونید این دوتا رو با هم مقایسه بکنید. بعداً برای مثال توی کلاس و اون مقاله تکرارش بکنید، چون میخوام مثلث بندی‌ها و اجرای اون رو کامل تو ذهنتون تثبیت کنم. میریم پایین‌تر و میگیم خب این الگوریتم ماست، بهتر قدم به قدم بریم جلو. قدم اول به ما گفته مثل قبلیه، مدل رو بدون حضور متغیر میانجی ران کن. به این ما چی میگفتیم؟ میگفتیم زیرو اوردر مدل. یادتونه مدل در سطح صفر. منتها فراموش نکنید ما این رو باید با رویکرد واریانس بیس انجام بدیم و اینکه چه وقت میریم تو واریانس بیس یعنی به اون 6 شرط بستگی داره. میخوام قدم به قدم برم جلو، پس برم اول مدل در سطح صفر که توی ویدیو قبلی مفصل در موردش صحبت شده اجرا بکنیم. مدل در سطح صفر یعنی مدل بدون حضور میانجی. میرم توی نرم افزار. این بخش واریانس محور یا همون PLS-SEM. من همون مدل رو آوردم که کامل درک بشه. دوباره این رو برمیدارم و رنگش هم قرمز میکنم که یادآور همون ویدیو اول باشه. برای اینکه بهتر بچه ها درک بکنن بدونن مدل بخش بیرونی، بخش درونی، تمام آزمون ها، مدل کلی، شاخص های کیفیت همه زده شده، کار به پایان رسیده. الان موقع تحلیل میانجیه. بنابراین ما دیگه به بار عاملی و کدوم سوال باید حذف بشه و اصلاح بشه با این چیزا کاری نداریم. واسه همین میگم ما فقط با قسمت ساختاری کار داریم. مثلا برای درک بهتر من برمیدارم و این رو پنهانش میکنم، یعنی میگم این شاخص ها هاید بشن، اینجوری بهترم درک میکنید. خب داریم میبینیم این شکل ماست. من اینو سیو داشته باشم. این شکل ماست که قبلا اجرا کردیم. اول در الگوریتم گفته شده که مدل در سطح صفر. پس برمیدارم میانجی رو چیکار میکنم؟ حذف میکنم. این میشه مدل در سطح صفر. اول میخوام اینو اجرا بکنم. اجراش میکنیم. چه اجرایی باید انجام بدیم؟ میرم روی کلکیولیت، چون روش بوتسترپ دیگه، بوتسترپینگ، ران بوتسترپینگ رو میام و انتخاب میکنم. رانی که تو کلاس گفتیم به شما معناداری ها رو میداد، تی ولیو، سیگ، و در واقع به اون بخش اختصاص داشت. بوتسترپینگ رو میزنم، نمونه گیری خودکار رو، استارت رو بزنیم. استارت رو میزنیم و مدل ران میشه و کاری که ما باید بکنیم این هستش که بیایم و از این خروجی بگیریم، اکسپورت بگیریم، هم این شکل رو ببریم. جدول میام جدول مثل قبلی از کوفیشنت رو انتخاب میکنم. اولینش به ما تی ولیو و پی ولیو رو داده، بنابراین این جدول رو هم میبرم داخل کارم. خب عزیزانم، گام 1 انجام شده. ما مدل رو بدون حضور میانجی ران کردیم، اما الان برخوردیم به 2 حالت طبق الگوریتم. این حالت 1، این حالت 2. تحلیل رو باید برای هر 3 تا مثلث انجام بدیم. یادمون نره ویدیو 1 کامل گفته شده.
حالت یک میگه مسیر مستقیم معنادار است، حالت دو میگه مسیر مستقیم معنادار نیست. بریم ببینیم. بدون حضور میانجی. اینا چی هن؟ اینا مسیرهای مستقیم هن دیگه. بدون حضور میانجی مسیر مستقیمه. اینم مسیر مستقیم. یادمون نمیره که ما اینجا 3 تا تحلیل میانجی داریم. نگاه میکنیم ببینیم کدوم معنا داره. از تو جدول، از اینجا هم البته قابل رؤیت، این اعدادی که داریم اینجا میبینیم اینا همون سیک هستن، یا میتونیم تنظیمش کنیم رو تی ولیو. اینا سیکن، از همینجا میتونیم نگاه بکنیم، ولی قشنگتر اینه که از تو جدول نگاه بکنیم. اولی رو میریم میبینیم غیر معنا داره. این قسمت نگاه کرده میشه درست مثل ویدیو قبل. غیر معنا داره، چه از روی سیگ نگاه بکنید چه از روی آزمون تی ولیو یا تی استاتیستیک. دومی معنادار شده. میبینید جوابا چقدر نزدیکه به اون مثال کوواریانس محور. این یکی هم باز میبینیم معنا داره، از روی سیگ یا از روی تی ولیو. هر دو اینا به احتمال 99% معنادار شدن، چون هم سیگشون هم از 500 هم از 100 کوچیک‌تره. خب این پس در واقع غیر معنا داره، این معنا داره و این معنا داره. خب داره چی میگه تو الگوریتم؟ داره میگه شما باید مثلث بررسی بکنید. 3 تا مثلثه، ولی حالت یک شما مسیر مستقیم باید معنادار باشه که بازی ادامه پیدا کند. اگر مسیر مستقیم غیر معنادار باشه میگیم اثر میانجی دارید میبینید وجود نداره، یعنی میانجی نیست. ساده تر بخوام بگم برای این شکل که الان این قسمت غیر معنا داره، اگر تصور بکنید اینجا وفاداری بود، دیگه وفاداری وقتی حضور پیدا بکنه در این مثلث، چون مسیر مستقیم تو حالت اولیه غیر معنادار شده، دیگه وفاداری برای این دوتا چی؟ میانجی نیست. میانجی نیستش. یعنی میخوام جلوتر رو ببینید. پس یکی از اینا رد شد. هنوز این دوتا شانس بازی دارن، ولی یکی از مثلث ها خارج شد. ببینید هنوز این مثلث اگر ادامه پیدا بکنه و این مثلث جای کار دارن، ولی مثلث اول یا تحلیل میانجی اول رد شد یا میانجی نیستش. من کل اینا رو پاک میکنم، فقط ذهنیت دادم که ببینید. میبندم، پاک میکنم چون این مدل در سطح صفره. یادمون نره تو فصل 4 هم خواستیم بنویسیم این مدل درونی در سطح صفره. کپشنش رو خواستید بنویسید یا زیرو اوردر مدل. این رد شده، این دوتا معنادار شدن. میگیم باشه بریم ادامه بدیم. حالا چی داره میگه؟ تو گام دوم این میشه گام دوم. این قسمت بازیش بود. گام دوم میگه درست مثل روش باروننکنی برو مدل رو با حضور میانجی، یعنی مدل اصلی تو برو ران بکن، برو اجرا بکن. میگیم باشه، میریم داخل PLS مدل اصلی رو اجرا میکنیم و میاریم. من با یه کنترل Z برگردوندم و برگشتم اینو اضافه کردم یه مدل اصلیم باشه. فراموشم نکنیم ما این سوالا رو پنهان کردیم، وگرنه هستن و دارن محاسبه میشن، ولی ما فقط با قسمت ساختاری سر و کار داریم. خب مدل رو ران میکنم، دوباره میرم رو کلکیولیت، دوباره میرم رو بوت استرپینگ، منتها این بار با حضور میانجی. بوت استرپینگ رو میزنم، استارت رو میزنم
و مدل اجرا میشه. تصویر مدل رو میخوام ببرم اونجا به اضافه جدول. یه قلقی اینجا وجود داره، برای اینکه چند تا ران نگیرید شما زحمت بکشید بیاید پایین توی قسمت در واقع گرافیکال آوتپوت ها و اینجا میگه تو مدل ساختاری میخوای چیا رو بهت نشون بدم. میگم نه تنها به من پی ولیو رو، الان پی ولیو رو داره نمایش میده، نگاه بکنید. میگم ضریب مسیرم به من نشون بده، یعنی هم سیک رو نشون بده هم ضریب مسیر. ویژگیش چیه؟ اینجوری دیگه لازم نیست یه بارم ران PLS الگوریتم انجام بدیم. با یک ران هر دوتا عدد رو داریم. نگاه بکنید، هر دوتا عدد یعنی چی؟ یعنی هم بتاها رو داریم هم سیگ رو داریم. اصلا دیگه نیازی به جدول هم نیست، یعنی نمیخواد بریم جدول رو از اینجا باز بکنیم بیایم بگیم آهان این جدول معناداریاست، بعد ببندیم، بعد بگیم خب حالا من یه بار دیگه باید ران بکنم، این بار چیا رو به دست بیارم، برگردم اینجا کلکیولیت رو بزنم، ران PLS الگوریتم رو بزنم، اجرا بکنم، تازه برسم به چی؟ نکن برسم به ضرائب. لازم نیست این کار رو بکنید. شما زحمت میکشید و تنها یک بار ران میکنید، ران بوت استرپینگ. ران که شد، اجرا که شد، کاری که باید بکنیم اینه تنظیم بکنیم از اینجا روی چی؟ روی گزینه پس کوفیشنت و پی ولیو، یا حتی پس کوفیشنت و چی؟ تی ولیو. فرقی نمیکنه، از روی جفتش میتونیم در واقع بیایم و تفسیر بکنیم. یکی از اینا رو انتخاب میکنیم و من فقط به شکل دیگه نیاز دارم. چرا؟ چون ضرائبم اینجا وجود داره و کار منو راه میندازه. فقط حواسمون باشه که از روی بعضی وقتا اعداد روی هم قرار میگیره، با جدول چک بکنیم اعداد. مثلا اینجا نگاه بکنید، نمیدونیم این کدوم عدد مال این فلشه هستش. کاری که میکنم میرم تو جدول نگاه میکنم، میبینم که خب مثلا ارزش درک شده بر تبلیغات شفاهیه که 857 یا سیگش 392,000 و منفی هستش. بنابراین برمیگردم توی شکل و ارزش درک شده رو که اینجا داریم اینهاش نگاه بکنید، این رضایت، این ارزش درک شده، این منفی است. میارمش پایین تر که اشتباه نشه. یعنی از جدول یه چک کردم دیدم ارزش درک شده بر تبلیغات شفاهیه که این شده. اگر هم به این شک دارید، به شک دارید، میتونید جدول رو در واقع وارد بکنید. به هر حال اینجوری بسیار ساده تر خواهد بود. راست کلیک میکنم، یه اکسپورت میگیرم و میریم داخل تفسیرمون که تا گام بعدی جلو بریم. خب عزیزان، من گام دومم با موفقیت انجام دادم، تصویرش آوردم اینجا. برای فهم بهتر عزیزان این مثلث ها هم ترسیم کردم روی شکل کامل بتونن درک بکنن. بچه‌هایی که یه خورده حفظی کار میکنن همین شکل رو مثلث بندی کردم. یعنی ببینید این مثلث یک شماست، یعنی تحلیل میانجی یک، اینی که تقریبا خاکستری و نفش رنگه مثلث دوه و این سبز رنگه مثلث سه شماست. یعنی شما باید دقیق بلد باشید نامگذاری بکنید که این مسیر مستقیم C، این مسیر غیر مستقیم A، این مسیر چی؟ ادامه مسیر غیر مستقیم B. حالا اگر من بیرون بکشمش بهتره B. مثل ویدیوی قبلی دوباره تو مثلث دوم این C، این Aشه و این B مشترکشه، روی هم افتاده. دوباره مسیر مستقیم از مستقل، وقتی میگه مستقیم یعنی از مستقل به وابسته، برای مثلث سوم این C، برای مثلث سوم این Aشه و باز Bش رو داریم میبینیم چیه؟ در واقع روی همون افتاده چون یه دونه میانجی داریم. پس
باید قشنگ بلد باشید A, B, C رو مشخص بکنید، یعنی نه با رنگ کردن. دیگه اینجا شما میدونید که این چی هستش؟ این C هستش. اینجا من روبروی عدد میگذارم، اینجا بالاتر نوشتمش. این A، این B. مثلث دوم این سیشه، مسیر مستقیم، نگاه کنید مستقیم به اینجا رفته. این ایشه و این چی؟ اومده تا تبلیغات شفاهی از میانجی بیه. دوباره اینجا مسیر مستقیم سومین مثلث این سیه، این ایشه و این چیه؟ بیه. شما باید اینجوری بدون رنگ نامگذاری بکنی. میریم بالا ببینیم که چی گفته. گفته مدل رو با حضور متغیر میانجی ران کن. خب ران کردیم. حالا دوباره یه بازی دو قسمتیه. گفته برو سراغ مسیر غیر مستقیم. یعنی چی؟ یعنی A ضرب در B. ببین معنا داره. اگر معنادار نیست که باز خداحافظ، یعنی بازم میانجی وجود نداره. اما اگر مسیر غیر مستقیم یعنی A ضرب در B معنادار باشه، حالا از روی سیگ یا از روی تی ولیو فرقی نمیکنه، اون موقع میگیم اوکی، بازی باز ادامه داره و این بار میره در گام چندم؟ سوم. بریم گام 2 رو چک بکنیم، دو حالتش رو، A ضرب در B. بعضی ها میگن چجوری ضرب A ضرب در B رو بگیم معنا داره؟ خوب دقت کنید. A ضرب در B چه وقت ما میتونیم بگیم معنا داره؟ وقتی که، خوب گوش بدید، هم A معنا دار باشه، یعنی از روی سیگ یا تی ولیو نگاه کنید، هم A هم B معنا دار باشه. هر دوتاشون باید معنا دار باشه تا حاصل ضربشون چی بشه؟ معنا دار. اگه یکیشون مثلا این غیر معنا دار، این معنا دار، یا این غیر معنا دار و این معنا دار باشه، یا هر دو غیر باشن، اون موقع چه اتفاقی میفته؟ حاصل ضربشون هم غیر معنا دار میشه. پس لطفاً نگاه کنید. برای اینکه یک مسیر غیر مستقیم یعنی A ضرب در B معنادار باشه، باید هم A و هم B معنادار باشه. خب بر اساس این گفته میریم پایین، یعنی ما هر دو رو باید چک بکنیم از رو سیگاشون. میریم پایین، گاممون رو انجام میدیم، میایم اینجا. خوشبختانه دیگه اعداد سیگا هم کنارشونه، دیگه نیاز به جدولم نداریم. مثلث اول که از دور خارج شد، اصلا مثلث اول، مثلث زرد رو کاری نداریم، فهمیدیم که میانجی نیست، تو گام 1 حذف شد. فهمیدیم وفاداری برای ارزش درک شده و تبلیغات شفاهی میانجی نیست. اما دوتا مثلث داریم دیگه، مثلث بنفش رنگ و مثلث سبز رنگ. اون دوتا رو چک میکنیم. خب میریم سراغ اول این مثلث، یعنی اگر بخوام ترسیم بکنم روش بکشم، این A و اینم نگاه بکنید Bش. قشنگ ببینید باید هر دوتاش معنادار باشه. نگاه میکنیم A چیه؟ معناداره از رو سیک. اگه قرار میدادم رو تی ولیو هم فرق نمیکرد. خوشبختانه یه حالتی قرار دادم هم بتاها رو گزارش کنه، یعنی هم خود ضریب رو و هم معناداریاش رو. گفتم این قلقشه. میبینیم هم A معنا داره هم B معنا داره. وقتی هر دو معنا دارن، پس A ضرب در B واسه چی؟ واسه مثلث دوم چی شد؟ معنا دار. بریم مثلث سوم، یعنی مثلث سبز رنگ، ببینیم اونم تو بازی میمونه. مثلث سبز رنگ، مثلث سبز رنگ این Aشه، یعنی این سیگ Aشه. بیش هم که مشترکه، بیش معنا داره، ایش هم معنا داره. بچه مثلثی ببینید این گیج کننده نیست، حفظ نکنی. پس ببینید این ایشه این بیشه.
هم این معنا داره هم این معنا داره. پس A ضرب در B مثلث سوم هم چی شد؟ معنا داره. پس یه مثلث همون اول از بازی خارج شد، ولی 2 تا مثلث زیرش می نویسم. تحلیل میانجی اول یعنی چی؟ یعنی نقش میانجی وفاداری برای 2 متغیر چی؟ ارزش درک شده بر تبلیغات شفاهی تو تحلیل میانجی اول، مثلث زرد رنگ. میگیم در گام اول مشخص شد که نقش میانجیگر نداره برای این دوتا، اما در تحلیل میانجی دوم نگید چرا 2 تا مگه میانجی داره؟ نه، یه میانجیه، ولی برای در واقع 3 تا متغیر برونزا ما 3 تا تحلیل میانجی داریم. بنابراین تحلیل میانجی دوم، تحلیل میانجی سوم، میگیم که وفاداری بین چی؟ بین اعتماد و تبلیغات. اون یکی وفاداری برای چی؟ نقش میانجیگر برای رضایت و تبلیغات. دارم جمع‌بندی این 2 تا گام رو میکنم. گام اول رو چی؟ گذروندن، اینم گام اول رو گذرون، گام دوم هم گذروندن. چرا؟ برای اینکه A ضرب در B این معنادار شده، یعنی مسیر غیر مستقیمش معنادار شده، و گام دوم اینم برای الگوریتم باز A ضرب در B شد، دیدیم چی شده؟ معنادار شده. یعنی 2 مثلث بعدی هر دوشون به مرحله آخر رفتن، یا همون گام سوم. پس میتونیم بریم سراغ گام سوم برای این 2 تا. بریم ببینیم گام سوم چیه. گام سوم گفته اگر مثلث، یا بهتر ما میگیم مثلث برای درکه، یا تحلیل میانجی تونست از این گام هم عبور کنه، میرسه به این مرحله، یعنی محاسبه VAF یا همون شاخص شمول واریانس که گفتیم چجوری محاسبه میشه. بالاتر دوستان دیدن باید مسیر غیر مستقیم رو تقسیم بر مسیر کل بکنیم. خب میام پایین تر. اوکی، من باید بیام و VAF رو حساب بکنم. دوباره برای یادآوری یادمون نمیره که VAF ما، یعنی این شاخص ما اینجوریه که VAF اینجوریه که مسیر غیر مستقیم باید تقسیم بر مسیر کل یا توتال بشه، یعنی A ضرب در B باید تقسیم بر C به اضافه A ضرب در B بشه. به همین سادگی. بریم این رو حساب بکنیم. از اینم یه تصویر من داشته باشم تا تو فرمول قرار بدم و محاسبش بکنم. میرم پایین و گام 3 رو برای اینا اجرا میکنم. خب دقت بکنم، یکی یکی برای هر تحلیل جدا. اول تحلیل میانجی دوم، اول که رفت کنار خداحافظی کردیم، بنابراین می نویسم تحلیل میانجی چی؟ دوم. برای این اول میایم محاسبه میکنیم.
میگیم V A F مساوی است با. خب Aش چند شده دیگه؟ چیا رو باید بریم بخونیم؟ بتاها رو. گفتیم اینا چی هن؟ بتاها، نگید اینا چی هن. بنابراین میریم با نگاه میکنیم. اولی Aش شده 324. ببینید فقط با مثلث بنفش کار داریم. اگر فراموش میکنن بچه ها لطفاً بیان با دقت نگاه بکنن. مثلث بنفش رنگ ببینید اینجا A چنده؟ 412. 324 مال مثلث بعدی 412. B چنده؟ اگه نگاه بکنید 307. C چنده؟ 235. یعنی بتاهاش رو داریم میبینیم. خب همینا رو میذاریم تو فرمول. یعنی مینویسم 412,000 ضرب در چی؟ این 412 ضرب در 307 307,000 تقسیم بره. این که میاد پایین قرار میگیره دوباره 412,000 ضرب در 307. فقط یه سی هم بهش اضافه میشه. سی شنده این مثلث دوم 235. داریم میبینیم 235,000 قرار میدم اینجا 235,000 به دست میاریم. چقدر میشه؟ قبل از اون بذارید تکلیف تحلیل میانجی سومم معلوم بکنیم. بعد یک باره تحلیل میانجی سوم، باز اینم به بازی آخر رسیده، یعنی VAF مساوی است با. فرمول رو داریم میبینیم، اعداد رو میخونیم. A تو مثلث چی؟ سوم. A تو مثلث سوم میریم نگاه میکنیم شده چقدر به این مثلث سوم، مثلث سبز رنگ. اگه میخواید از اینجا نگاه بکنید A شده چقدر؟ 324. مینویسم 324,000 ضرب در بیش چنده؟ همونه 307,000. 307,000 تقسیم بره. همین دوباره پایین تکرار میشه 324,000 ضرب در 307,000 به اضافه یه سی هم داره که معلومه 168. از اینجا هم نگاه کنید معلومه 168,000. میبینید چقدر مهمه درست اسم گذاری بکنیم. 168,000 مساویه. پس این شد برای مثلث در حقیقت دوم یا تحلیل میانجی دوم. این برای مثلث سوم یا تحلیل میانجی سوم. اعدادش رو من حساب میکنم میذارم جلوش. عزیزانم من هر دو رو با ماشین حساب کردم یا با اکسل، هیچ فرقی نمیکنه. اولی در اومد 349,000 VAF و دومی 371,000. خب حالا باید بریم ببینیم تفسیر از چه قراره، چون هنوز ممکنه که میانجی نباشد. میریم بالا تو الگوریتم نگاه میکنیم. اصلا این قسمت الگوریتم رو من کپی میکنم، این یه تیکه رو میارم پایین و بر اساس اون تفسیر میکنم. قسمت آخر الگوریتم گفته بیاین این اعداد رو با این آستانه ها و این نقاط برش مقایسه بکنید. اگر کمتر از 0.2 بود باز همچنان باید بگید میانجی نیست. خوشبختانه مال ما کمتر از 0.2 نیست. اگر بین 0.2 و 0.8 باشه میانجیگر جزئیه. الان اینو ببینید مال ما دقیقا همین اتفاق افتاده. بین یعنی 349,000 دقیقا بین 0.2 و 0.8. بنابراین جواب چیه؟ میانجی است. اول به هدف اول رسیدیم. هدف دوم میانجیگریش از نوع چیه؟ از نوع میانجیگری جزئیه.
دومی هم در همین بازه قرار گرفته، در بازه 12 و 8. بنابراین دومی هم باز جواب اینه که میانجی است. میانجیگریش از چه نوعیه؟ میانجیگری جزئی یا partial mediator. اگرم نوشته بالای 8 باشه که میانجیگر کامله که مال ما نبوده. به هر حال نتیجه نهایی این می شود که متغیر وفاداری برای چی؟ قسمت اول، برای ارزش درک شده و تبلیغات شفاهی بدون اثر میانجیگره. این از اول. اما تحلیل‌های بعدی، اما این متغیر برای دو متغیر برونزای، میتونیم جدا جدا هم تفسیر کنیم، برونزای هم اعتماد رو دارم می نویسم و هم رضایت. دو متغیر برونزای اعتماد و رضایت که بر تبلیغات شفاهی اثر میگذارد، نقش میانجیگر دارد، یعنی طبق تعریف تمام یا بخشی از اثر اون رو از خودش عبور داره میده. حالا ما این رو فهمیدیم نقش میانجیگر دارد و در هر دو مورد بخشی از این اثر را از خود عبور میدهد و نقش میانجیگر آن چیه؟ جزئی است. یعنی توی تفسیر این رو اشاره میکنیم. میبینیم که ما به زیبایی با این روش هم با بوت استرپینگ و قدم به قدم تونستیم این کار رو انجام بدیم. مطمئنم که بقیه عزیزانم میتونن این کار رو انجام بدن. یه نکته دیگه هم بگم، خب PLS یگانه نرم افزار ما توی حوزه واریانس محور، با اختلاف از همه جلوتره، اما تو آر هم این کار قابل انجامه، یا حتی M+ هم بوتسترپ رو انجام میده. خواستم بگم اگر یه وقتی خواستید همین تحلیل رو مثلا توی M+ هم اجرا بکنید، این کار رو باید بکنید. تو M+ نگاه بکنید، به جای بخش انالیسیس که نوشته بودیم استیمیتورمون ML، بوتسترپ می نویسم و حالا بسته به سیستمتون چقدر توان داره میشه 5000 3000 1000 این اعداد رو میشه گذاشت، منتها مقداری بیشتر طول میکشه. بنابراین میبینید به همون صورت زیرو اوردر مدل رو ران میکنیم، خود مدل رو ران میکنیم. حالا این مدل اصلیه، ولی موقع ران تو بخش انالیسیس می نویسیم بوتسترپ. اگر اینجا رو توضیح نمیدم چون تو ویدیو اول این کار رو کردم، یعنی زیرو آردر رو نشون دادیم چجوری دستور رو می نویسیم و همه چی مثل قبله، یعنی مدل رو یه بار بدون حضور میانجی، یه بار با حضور میانجی، منتها دستور اجراش بوتسترپه و تعداد نمونه‌گیری ها رو هم اینجا می نویسیم. باز دارم میگم نرم افزار اسمارت PLS برای نسل دوم استفاده بشه، ولی یه وقتی توی M+ هم خواستیم از روش بوتسترپ سوبل استفاده بکنیم، این راه وجود داره. از نظر قاعده طبیعتاً با M+ باید کارهای کوواریانس بیس انجام بشه. خب این قسمت هم مشاهده کردیم. خب ویدیو رو دیدیم، ویدیویی که در ادامه ویدیوی قبلی بود. هر دو تا ویدیو الان دیده شده و شما قطعا تسلط دارید روی مفهوم و تحلیل میانجی، متغیر میانجی در دو نسل مدل سازی معادلات ساختاری کوواریانس محور و واریانس محور. ساختارمندم الان یاد گرفتید.
زمان بسیار زیادی برد تهیهشون، چندین ساعت زمان برد. ازتون میخوام که ما رو دقیقا مثل دوره‌های حضوری، دوره‌های آنلاین که توی گروه‌های علمی مختلف زحمت میکشید و حمایت میکنید و تبلیغ میکنید حمایت بکنید. یعنی ویدیوها رو حمایت بکنید. اول با لایک بکنید، سابسکرایب بکنید، شیر بکنید، ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. کلی گروه عضوش هستید، کانال عضوش هستید. حتما این باعث میشه ما دلگرم بشیم که ویدیوهای با کیفیت و پر اهمیت دیگری تولید بکنیم و سعی بکنیم به سهم خودمون یه سری از مشکلات فاحش توی تجزیه و تحلیل، چه در بخش کمی، کیفی یا مروری، رو بتونیم به سهم خودمون حل بکنیم. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.